اون چیزی که تو این مرحله میبینیم اینه که دو تا ستون دو سمت دیوار برشی اجرا شده و میلیگردهای انتظار آماده است که ما آرماتور بندی دیوار برشی رو شروع کنیم. این میلیگردها انتظار از طبقه پایین آماده شدن برای طبقه بعدی و اگه در فنداسیون باشید ریشه انتظار دیوار برشی رو میبینید که دقیقا همین هست، تفاوتی نمیکنه. برای شروع آرماتور بندی دیوار برشی همون جوری که در نقشه توضیح دادیم ابتدا میایم آرماتورهای شابلون رو میبندیم. این اولین آرماتور شابلونه بر ستون هست. سه تا آرماتور هم به صورت رندوم یعنی اتفاقی در وسط دیوار برشی میبندیم. البته بستگی به طول دیوار برشی داره. مثلا دیوار برشی کناری سمت راستی که طول کمتری داره 2 تا آرماتور هم کفایت میکنه. فیلم به صورت مرحله به مرحله آماده شده و شما تمام مراحل رو میبینید. خودتون یک زمان سنجی هم در نظر بگیرید که مثلا این دیوار برشی چقدر زمان برای شما صرف میکنه که موقعی که میخواین زمان بندی پروژه رو انجام بدین خودتون این مقدار زمان رو بدونید که مثلا با 2 نفر نیرو یک دیوار برشی رو تو چه زمانی میشه بست. به صورت حدودی این زمانها رو همیشه داشته باشین برای خودتون. این هم آخرین آرماتور شابلونه که بر ستون آخری میشه. پس ما الان 5 آرماتور شابلون رو بستیم. اگه دقت کنین ستون سمت چپی یه مقدار کج هست و چسبیده به سمت دیوار همسایه. به صورت چشمی فعلا اینو تنظیمش میکنیم. با گذاشتن یه اسپیسر میشه این کار رو انجام داد. سعی کنید تمام ستون‌ها به صورت چشمی تا حدودی تو مرحله آرماتور بندی شابلون باشن، چون بعدن که دیگه خاموت‌ها بسته میشه، سنجاقی‌ها بسته میشه یا میلگردهای کمرکش دیوار برشی بسته میشه، دیگه سخته تراز کردنشون. البته به صورت چشمی عرض میکنم چون بعدن چاقولی کلیشون بعد از قالب بندی انجام میشه. این دیوار برشی رو الان داریم اجرا میکنیم. ما در حال حاضر اومدیم میلیگرد اولی برای این ستون، میلیگرد آخری برای این ستون و 3 تا میلیگرد هم به صورت رندوم از فی 14 که هر 30 سانتی متر فاصله شون هست قرار دادیم. اینا شد آرماتور شابلون. حالا میایم رو همین میلیگرد هایی که گذاشتیم علامت گذاری میکنیم. چجوری علامت گذاری میکنیم؟ نوشته میلیگرد های افقی فی 10 هر 20 سانتی متر. پس روی میلیگردهای عمودی که قرار دادیم به اسم میلیگرد شابلون هر 20 سانتی متر علامت گذاری میکنیم با گچ سفید که بتونیم میلیگردهای افقیمون یا همون میلیگردهای کمرکش دیوار برشیمون رو ببندیم. پس تو این مرحله همون جوری که عرض کردم میایم روی میلیگردهای عمودی
هر 20 سانتی متر با گچ سفید علامت گذاری میکنیم. میلیگردها در واقع شابلون کار ما هستن، برای همین بهشون میگیم میلیگرد شابلون. اگه دقت کنید اندازه گیری رو تا جایی داره اندازه میزنه که دستش میرسه، یعنی از وسط کار پایین. دلیلش اینه که ما ابتدا از وسط پایین میبندیم چون نیاز بشکه و الوار نداره و بعد که پایین تکمیل شد میریم قسمت بالا.